баъди иштирок дар чорабиниҳои рӯзи дониш ва дарси сулҳ омӯзгорон ва хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таълимӣ миёнаи умумӣ олӣ ва миёнаи касбӣ бо бардошти амиқ аз вазъи соҳаи маорифи мамлакат ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таҳлилу баррасӣ шуд, андешаҳои худро баён доштанд. برای معارفجان شهر دوشنبه یک روزی بینهایت خوش است، خوشبخت‌ترین است، از آن خاطر که ما امروز معارفجان شهر دوشنبه خوانندگان، آموزگاران، راهبران مؤسسات تعلیمی در گشاده شوی مؤسسه تعلیمی رقم 102 اشتراک نمودیم که در آن جناب عالی پیشوای معظم ملت درس صلح را گذاشتند. یعنی که درس چنان خاطرمند بود که به فکرم هر یک شخص برای خود چیزی گرفته توانست. برای اونکه این برآمد در درس صلح یک برنامه مکمل بود برای بلند برداشتن سطح و صفت دانش خوانندگان، برای بهتر نمودن کارهای تربیوی. از آن خاطر که جناب عالی از دستاوردها، از پیشروی‌ها، از ترقیات ساحه معارف سخن گفته باشند، در آن ردیف باز از کمبودی‌ها سخن کردند. البته پیشروی‌ها، دستاوردها این افتخار ما است، ما از این فخر میکنیم، البته رو بلند میگردیم، لیکن وقتی که سخن درباره کمبودی‌ها و نارسیدگی‌ها میرود این باعث نگرانی ما است. البته و جناب عالی قید کردند که ما آموزگاران باید برای بلند برداشتن سطح و صفت دانش خوانندگان سهمگذار باشیم. جناب عالی اشاره کردند که ما باید برای بلند برداشتن سطح دانش خوانندگان از فن‌های زبان روسیه، از زبان انگلیسی کوشش بخرج دیم. همزمان قید کردند که بلند برداشتن سطح دانش از فن‌های طبیعی، ریاضی، متماتیک، فیزیک، شیمی باید بیشتر باشد و ما خوانندگان را باز خوبتر بیشتر آماده نماییم که آنها فن‌های طبیعی، ریاضی را از خود نمایند و در آینده دانشمند کسب خود گردند و در نشر و نمای وطن عزیز خود سهمگذار باشند. امروز برای ما آموزگاران مؤسسه مذکور چنین یک اقدامی بی‌نظیر پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان چنین یک مؤسسه زیبا و زمانوی را برای ما به استفاده دادند و ما آموزگاران مؤسسه به نهایت خرسند و خوشنود هستیم که در چنین مؤسسه زمانوی و زیبا برای خوانندگان تعلیم و تربیت خویش را دریغ نمی‌داریم. باعث افتخار و سرفرازی است که همه ساله درس صلح روز دانش با اشتراک اساتذه صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان صورت می‌گیرد و این اقدام پیشوای معظم ملت که با حکم عنعنه در آمده است، ما آموزگاران و کارمندان ساحه معارف را بار دیگر موظف می‌گرداند که برای اجرای رسالت خویش کمر همت ببندیم. واقعاً در زمان معاصر اهمیت علم، دانش تا چند زیاد گرده ایستاده است. آن برای زندگی شایسته مردم نقش ارزنده دارد و همین است که ساحه معارف علم در محور توجه رهبر دولت قرار گرفته است و برای دانش آموزی اهل جامعه کوشش ها به خرج ایستادند و سیاست دوراندیشانه و معارف پرورانه پیشوای ملت نسل نورس و جوانان را وادار می سازد که علم دوست باشند و زبان آموزی کنند و از علم های دقیق و ریاضی برخوردار گردند. اگر ما با در فرقیت ها سال 1991 نگاه کنیم، 13 مؤسسه های تحصیلاتی عالی عمل میکرد. امروز در تاجیکستان زیاده از 40 مؤسسه تحصیلاتی عالی عمل میکرد که همه آنها بهر تیار نمودن کادرهای بلند اختصاص در ساحه‌های گوناگون و جوابگو به طلبات بازار جهانی روانه می‌گردند. من سپاسگزاری خود را به پیشوای ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان می‌رسانم که برای ما خوانندگان مؤسسات تعلیمی چنین مؤسسه تعلیمی مکتب رقم 102 را افتتاح کردند که برای ما خیلی شرف بزرگ است در چنین مؤسسه زیبا تحصیل کردن و من در آینده می‌خواهم که همچون یک عالم جوان بهترین متخصصان فن‌های طبیعی، ریاضی و دقیق باشم. باعث خوشبختی و شرفمندی کل معارفجان کشور است که با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان درس صلح در آغاز سال تحصیل 2020-2021 در سطح بسیار شایسته تجلیل گشت. در صحبت امروزه پیشوای محبوب ملت کل معارفجان کشور، خوانندگان، آموزگاران، راهبران مؤسسه تعلیمی شرکت داشتند. صحبت پیشوای محبوب ملت را درس صلح پرزیدنت محبوب کشورمان را طریق تلویزیون
کلی خوانندگان و آموزگاران کشورمان تماشا کردند و از گفته های پرزیدنت محبوب کشورمان، از دستور و سفارش های ایشان، از ارادهایی که برای اصلاح کمبودی های موجود در ساحه گرفتند، کلی ما مسئولین ساحه معارف برای برطرف کردن اون مشکلات نقشه کاری آینده خود را میسازیم. من همچون جوان خوشبخت زمان شکرانه از این زمان صلح و ثبات میکنم و کوشش میکنم که برای پیشرفت وطن خود سهم با سزای گذارم. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی و مؤسسه تسهیلات میانه عمومی رقم 102 تشریف آوردند و من با همه این غمخواری های پیشوای ملت وعده میدهم که در آینده دانش خود را سعی خلق داده بهر پیشرفت وطن خود سهم با سزای گذارم. امروز با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم جناب عالی، بر ما جوانان یک مؤسسه نوبنیادی با تمام شرایط‌های حاضر زمان افتتاح گردید که ما جوانان را ضرور است که علم‌های طبیعت‌شناسی و ریاضی و فن‌های گومانیتری را از خود نموده وارثان بانگ و ناموس وطن و پیروان پیشوای ملت عزیزمان گردیم. از نام همه استقامت کنندگان محله بدخشان برای چنین تحفه بی‌بها به فرزندان ما مؤسسه با حشمت و زمانوی مینتداری بی‌پایان خود را به جناب عالی می‌رسانم. امروز در این مؤسسه زمانوی اتاقی برای والدین فراهم آورده شده است که همه والدین امکانیت دارند که مسئولیت‌های فرزندان خود را طریق کامراهای مشاهدوی نظارت برند. یعنی رشد ساحه معارف در چند سال اخیر بسیار خیلی نظارت هست، بسیار تمامی تجهیزات های زمانوی هست میبینیم و بسیار پیشرفته است که امروز یعنی فرزندان ما و علم و تکنیک معاصر بسیار بیشتر شب رغبت دارند. من بسیار خوشحالم که پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و ما خوانندگان چنین شرایط‌هایی را مهیا کرده است که ما بچگان تحصیل خود را خوب ادامه دهیم. ما در آینده می‌خواهیم که تحصیل را خوب ادامه دهیم و در یکی از دانشگاه‌های خارج از کشور تحصیل کرده وطن خود را با پیش بریم، یعنی نام تاجیکستان را در دیگر دولت‌ها بلند برداریم. ما خوانندگان را لازم می‌آید که با این قدر شرایط‌های زمانوی سطح دانش خود را سرقل داده برای آینده ملت سهم خود را گذاریم. خوشبخت از آن هستم که در چنین دوری صاحب استقلالی کشور عمر به سر میبرم. امروز روز اول دانش را در سیسول را همراه جناب عالی پیشوای معظم ملت ما جشن گرفتیم. برای ما جوانان این باعث خوشبختی است، زیرا که درس صلح این درس بسیار هم برای ما مهم است و ما از همه آن سخنهای جناب عالی را سرمشق کار خویش دانسته پای آموختن علم می‌کردیم و در دانشگاه با بهای اعلا تحصیل کرده برای وطن عزیز خود خدمت صادقانه و صافدلانه می‌کنیم، زیرا که آنچنانی که پیشوای معظم ملت قید می‌نمایند جوانان آینده ملت هستند و ما نیز از باوری پیشوای معظم ملت نمی‌بریم و با باوری آن کس صادق می‌مانیم. سرور دولت در سخنرانی بیشتر به فن‌های دقیق و ریاضی بیشتر اهمیت جدی دادن که بسیارتر شوق و رغبت خوانندگان رو بیدار نمودن لازمه. امروز باعث خیلی خوشنودی است که در پایتخت عزیزمون باز یک مکتب زمانوی رقم 102 با اشتراک به واسطه جناب عالی پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت امامعلی رحمان مورد استفاده قرار گرفت و هنگامی به استفاده دادن این مؤسسه خیلی هم زمانوی پیشوای ملت از درس صلح آغاز نمودند، با اهل معارفچیان یک صحبت گوارای داشتند و تاکید و سپارش هایی که در سال نو تحصیل ما را لازم است که اجرا نماییم دادند و ما اهل معارفچیان کشور کوشش میکنیم که اون سپارش ها و دستورهایی که جناب عالی به ما دادند مورد
عمل و اجرایش قرار دهیم. ما جوانان زاده استقلال از آن سرفرازیم که در چنین مراسم پرشکوه با آخری با جناب عالی در درس صلح اشتراک ورزیدیم و جناب عالی با ما جوانان تاکید اولین درجه رسوندند که ما باید با آموختن زبان‌های خارجی و آموختن علم‌های دقیق مشغول شویم و ما جوان خوشبختی زاده استقلال وعده می‌دهم که با آموختن زبان‌های خارجی و علم‌های دقیق کوشش می‌نمایم.